خاک وطن رو به جای من بوسک بکن. مایلش. خیر. گوش میکنم. آدم دودویچ، من از فرودگاه بیرون شدم. پس به این گفته‌ها چی میخوایی؟ من به این گفته‌هایم میخوام که مینه سرت را پاش دهم و تو را به جهنم فرستم تا اینکه در نزد خداوند به همه گناه‌هایت جواب بدهی. تشکر خدم دودویچ. از این روز اعتباراً همکاری را با قدم دادویچ قد می نماییم. برای گناهایت در نزد قانون جواب میگویی.